در باغ سعدی با همکاری هنرمندان جواد معروفی، اهدیه و سیاوش. شعر ترانه و غزل آواز از سعدی. آهنگ ترانه از جواد معروفی. گوینده فخری نیکزاد. صدا بردار محمد جهانفرد. سرمست ز کاشانه به گلزار برآمد، قلقل ز گل و لاله به یک بار برآمد. مرغان چمن نعره زنان دیدم و گویان، زین غنچه که از طرف چمن
آمدی و من از خود به در شدم. گفتی که از این جهان به جهان دگر شدم. گوشم به راه تا که خبر می دهد ز دوست. صاحب خبر بیامد و من بی خبر شدم. ببینمش مگرم درد اشتیاق ساکن شود. بدیدم و مشتاق تر شدم. دستم نداد قوت رفتن به پیش یار. چندی به پای رفتم و چندی به سر شدم. از در آمدی من از خود به در شدم. گفتی که از این جهان جهان دگر شدم. صاحب خبر بیامد و من
چشم از او چگونه توانم نگاه داشت، که اول نظر به دیدن او دیده ور شدم. اکسیر عشق در مسم افتاد و زر شدم. یا چشم از او چگونه توانم نگاه داشت، که اول نظر به دیدن او دیده ور شدم. گویند روی سرخ تو سعدی چه زرد کرد، اکسیر عشق در مسم افتاد و زر شدم.
برنامه‌ای که شنیدید گلهای تازه شماره 53 بود که با همکاری هنرمندان جواد معروفی، اهدیه و سیاوش در چهارگاه اجرا شد.